رسیدیم سالم و هتلمون رو تحویل گرفتیم. به محض ورود به اتاق شهر خاموش شد و ما رفتیم بیرون و آخر شب برگشتیم و خوابیدیم تا فردا صبح ادامه ماجرا. این تونده، این تونده، این تونده، این تونده، این تونده، این تون نیست، این تونده، این تون نیست. لون نیست ولی زیرشو نگاه کن. سوساشو. تقریبا تمام وقتمون توی اون یک روزی که سالم بودیم به این گذشت که یک جایی رو پیدا کنیم برای تبدیل پولمون از دلار به روپیه. چون شهر خیلی توریستی نیست، زیرساختاشو نداره. برای همین وقتی مسیرتون به هر دلیلی به این سمت میفته باید از قبل فکر همه چیو کرده باشیم. شهری که توریستی نیست همون قدر که سفر کردن تو سخته شیرینه، برای اینکه توی یه همچین شهری همه چیز واقعیه. از این تزیینات کاملا طبیعی توی جنوب هند زیاد دیدیم. یکیش هم مثل این که از برگ درخت نارگیل درست کرده بودن. رنگ رنگ رنگ، همه جا رنگ. و اینم تغییر تیپ من بعد از دیدن اون همه رنگ. سلام بیندیگو واتالا کوندو کودای کانال. برای اینکه برسیم به کودای کانال، تازه اگر از واتالا کوندو به کودای کانال ماشین باشیم. خب شب سال نو، ساعت داره 12 میشه، سال داره 9 میشه. ما رسیدیم به این شهر. اینجا باید دوباره اتوبوس عوض کنیم برای اینکه بالاخره برسیم به کودای کانال. محمد اتوبوس چندمی؟ اینم داره میکوبه صدای ترقیه شب سال نوت مبارک باشه. سال نوی خارجی ها مبارک باشه. دیگه شیرجای خوردیم پریسا نصفشو خورد. کاش میخوردیم. فکر میکنم اتوبوس داره راه میفته. بعد منو همش رو که بعدیدم و تو همین فاصله جای جوانم اونجا بودن خیلی گفتن اتوبوس کودای کانال اومد بیاد سمت. یک ژانویه سال 2020 سال نو، کودای کانال هند. ما یه اتاقی بوک کردیم برای امشب و الان اومدیم اینجا. البته الان که نه، 2 ساعت پیش رسیدیم. الان 4 صبح. بعد دو رسیدیم. چه جاده‌ای؟ از چه مسیری، چه جا 3 تا اتوبوس عوض کردیم تا برسیم اینجا. اصلا یه وضعیت عجیب غریبی. ما خودمون رو رسوندیم اینجا که امشب برسیم به این هتل که شب استراحت کنیم که فردا بریم رصدخونه. به هتلم ایمیل زدیم که ما دیر میرسیم. ما ساعت 2 رسیدیم. رسپشن هتل رو به زور از خواب بیدار کردیم با زدن به در و کوبوندن به در و تلفن زدن و آخرش هم میگه فولیم. میگم یعنی چی فولیم؟ ما رزرو کردیم. خلاصه ما هتل نداریم دیگه. الان ساعت 4 صبح توی هوای سرد مه‌آلود تو خیابونو چیکار کنیم؟ سال نو. فکر میکنم چه برنامه خفنی خواهیم داشت. این هتل هم هیچ کدوم جواب نمیدن. یعنی هر چی هتل تو منطقه است ما بهش زنگ زدیم، گفتیم هر کدومشون گوشی برداشت میگیم آقا جو اصلا مهم نیست، تو پول 2 شب بگیر، فقط الان ما رو راه بده. یارو تو ماشینم کس کرده بود، میگفت اگه میخوام من اتاق بهتون میدم. بعد بهش گفتیم که اتاق تمیزه. خیلی رو گفت نه. گفتیم دستت درد نکن. همچنان در خیابان‌ها به دنبال جایی برای خواب و استراحت. Oh, beautiful. yeah, this is coming soon. This type horse.
داری میگیری؟ دارم میگیرم. عرضم به حضورتون که ما الان اومدیم کدای کانال برای خاطر اینکه یه رصدخونه ای رو ببینیم. این نزدیکی ها که 4-5 کیلومتر با این شهر فاصله داره. امروز 1 ژانویه 2020. ما به طرز افتضاحی امسال رو شروع کردیم. برنامه چیه؟ برنامه اینه که بریم چیز پیدا کنیم بخوریم. ساعت الان 4 20 دقیقه به 4. ما هنوز شام دیشب و صبحونه امروز و ناهار رو نخوردیم. بعد وقت میگیم چرا هزینه اون پایینه. ناهار دیروزم نخوردیم. نه نخوردیم. یعنی غذا سفارش میدیم، من از تندی یه نصفش تو بشقابم میمونه، محمد اورم یعنی میخوره، من میگه دارم میسوزم. راستم میگه داره میسوزه ولی خب گوش نشه. نه با هم دیگه دو تا موزه متفاوته، سوختن و گرسنگی. خب منم گوشتم ولی چون دارم میسوزم دیگه نمیتونم بخورم. خب حالا بریم هم یه دلی از عزا در بیاریم، همین که مفصل کدای کانال رو بچرخیم. پنجره صبح روز دوم رو به ترمینال کدای کانال داریم جمع میکنیم که بریم صبحونه بخوریم و بعدش بریم رصدخونه خورشیدی کدای کانال رو ببینیم تا شب دوباره برگردیم به این ترمینال که حرکت کنیم به سمت شهر بعدی. با دکتر ابنزه مدیر رصدخونه برای بازدید از رصدخونه همراه شدیم. از 2-3 ماه قبل از طریق ایمیل با دکتر در تماس بودیم و برنامه این سفر و علاقه هامون رو بهش گفته بودیم. بعدش هم رفتیم با کارکنان نهار خوردیم. هم ما به اونا معرفی شدیم هم اونا به ما و بعد ادامه گشت و گذارا. این رصدخونه چندین تلسکوپ و گنبد داره که قدیمی ترینش به 120 سال قبل برمیگرده. همینطور که دونه دونه ساختمونا و تلسکوپای این مجموعه رو میدیدیم، با کارمندا و دانشمندای جوونی هم که کارشون تصویربرداری از خورشید بود آشنا میشدیم. رسیدیم به هیجان انگیزترین بخش این بازدید، کتابخونه کدای کانال. کتابخونه‌ای که توش چندین هزار جلد کتاب وجود داره، حتی کتاب‌های دست نوشته. توش گزارش رصد خورشید از 200 سال قبل هست، توش دست نوشته ها و نقاشی هایی از خورشید از پشت تلسکوپ هست که خیلی سالها پیش اونها رو کشیدن. یه بخشی از دیتاهای این کتابخونه هم سالها پیش از رصدخونه‌ای که خیلی از این هم قدیمی تره و در قسمت دیگه از هند قرار داره منتقل شده به اینجا. از زبان‌های مختلف دنیا در مورد نجوم، فضا و خورشید توی این کتابخونه کتاب بود و اون روز که اونجا بودم همش با خودم میگفتم ای کاش یه کتاب فارسی هم براشون هدیه آورده بودم که به آرشیوشون اضافه میکردن.
دکتر ابنزه 1 روز تمام برای ما وقت گذاشت و من هرگز این محبتش رو فراموش نمی کنم. امیدوارم من هم بتونم همچین تجربیات مشابهی رو برای علاقه‌مندان دیگه رقم بزنم. تا تاریکی هوا تو رصدخونه بودیم. بعد برگشتیم کودایکانال و سوار اتوبوس شدیم و حرکت به سمت مقصد بعدی. 5 صبح رسیدیم به مقصد بعدی، به شهر منار. ساعت 5 صبح ما اینجا اومدیم شیرچایی خوردیم. به این میگم پارپوری، خب به این میگم پردا. خوشمزه بودن. ببین چیز تو مایه کوبیده لپه و سیب زمینی. تون مهم اینه که تون نبودن. تندم نبود. چی بگم؟ هیچی، فقط سکوت کن، به لنز خیره شو. نخند. اومدیم اتاقمون که بین مزرعه های چای است رو تحویل بگیریم. صبح روز بعد و ما همچنان در مونار هستیم، در بین مزارع چای. داریم میریم که با یک راهنمای محلی این اطراف رو بچرخیم. چای سبز، چای سیاه و چای سفید هر 3 تاش رو از یک بوته میچینن. بوته چای در حقیقت یک جور بونساییه. جوانترین برگ‌های این بوته چای سفیده که گرونترین قسمتش هم هست و یک عالمه خاصیت داره. بعدش چای سبزه و در آخر هم چای سیاهه. چای سبز و سیاه نوع فراوری کردنشون متفاوته. هندیا میگن چای سیاه خاصیتی نداره، فقط محض یک جور سرگرمیه. چای سفید رو شب‌هایی که ماه کامله میچینن. به این منطقه میگن وسترن غت و ثبت یونسکو شده. یه سری ساخت و سازهای غیر مجاز توی این جنگل ها شده که اینجا راهنمامون داشت اونها رو به ما نشون میداد و میگفت بعضی از این ساختمون ها رو موفق شدیم که کارشون رو تعطیل کنیم. ایشون هم گل بونسای چایه که توی این منطقه صداش میکنن کاملیا. So these are the coffee plants. These are the beans inside. We roast that leaf after drying. After drying. No smell now. No. فلفل سیاه. بیا عقب‌تر. این یه درخت دیگه است. این فلفل سیاه. فلفل سیاه ها نزدیک یه درخت دیگه میکارن، خودش از این درخت میگیره میره بالا. خب امروز هم داره تموم میشه.
برگردیم بریم سمت محل اقامتمون که کم کم باید جمع کنیم. امروز مونار رو ترک میکنیم. اینجا تراس خونه یکی ما دیشب توش بودیم. این جنگلایی که این روبرو میبینی که تا انتها همینجوری کوه و جنگله ثبت یونسکو شده. در حقیقت ورلد هریتیج هنده. و ما هم 2 شبه که توی این منطقه ایم. دیشب اینجا بودیم. خب ما یک دوری توی جنوب هند زدیم. کلاهامون رو جمع کردیم. داریم میریم سوار اتوبوس شیم که بریم شهر کوچی. همون جایی که سفرمون رو ازش شروع کردیم. آخرین تصویری که از هند تو ذهن من مونده این تزیینات سال نوشونه. با وسایلی که شاید قرار بوده زباله بشن، اما به این زیبایی همچنان عمرشان به دنیا بوده. قشم، هرمز، لارک. این ستا رو الان تو تصویر میبینی. این ماجراجویی با لست سکند ممکن شد.